سلام دوستان، امیدوارم حالتون عالی باشه. در خدمتتون هستم با یک پارت دیگه از کتاب ۴۰۰۰ لغت. جلسه 15 رو کار میکنیم و اولین پارتمون 10 تا لغت اول رو قرار هست در این قسمت با هم کار کنیم. قبل از هر چیز خوشحال میشم چنل رو حتما سابسکرایب کنین، ما رو به دوستانتون معرفی کنین و پیشنهاد، نظری، اگه هر چیزی هم برای بهتر شدن ویدیوها دارین حتما توی کامنت ها بنویسین و خوشحال میشم نظراتتون رو بخونم. بریم شروع کنیم با اولین واژه، لغت across. خب across یک قید و preposition هم هست. وقتی ما میگیم across somewhere یعنی یک جایی منظورمونه، یعنی از این قسمت، از این ساید یک جا به ساید دیگه across میشه. مثلا the first flight across the Atlantic یعنی اولین پروازی که در سرتاسر اقیانوس اطلس بوده، یعنی از این قسمتش تا اون قسمتش، از این سایدش به اون سایدش. They ran straight across the road. حالا اونجا جاده منظورمونه، در طول جاده داشتن میدویدن بدون توقف. Straight across the road، اینجا straight یعنی بدون توقف. We'll have to swim across. Swim across، حالا اگه استخر هستش یا دریا هستش، هر جایی که هستش، یعنی از این سایدش به ساید دیگه، یا اگه رودخونه هستش. We'd got halfway across before Philip realized he had left his money at home. یعنی نصف راه رو اومده بودیم که فلیپ فهمید، متوجه شد که پولش رو خونه جا گذاشته. و مثال آخر، we gazed across the valley. valley خب میشه اون دره و اینها، و رفتیم، فکر کنین فرض کنین مثلا بالای کوه رفتیم و از این سر تا اون سر دره رو داریم تماشا میکنیم و این میشه across the valley. بریم لغت دوم، واژه breathe هستش. breathe اگه ایش رو حذف کنیم میشه breath، تنفس، و breathe یعنی تنفس، نفس کشیدن. مثلا the room filled with smoke and it was becoming difficult to breathe. یعنی اون اتاق پر از دود و اینها شده بود و نفس کشیدن سخت شده بود. People are concerned about the quality of the air they breathe. مردم نگران اون کیفیت هوایی که نفس میکشن هستن. Relax and breathe deeply یعنی نفس عمیق بکش. Breathe deeply. یک معنی دیگه هم داره breathe، یعنی موقعی هستش که یک هوایی این کارو میکنین یا فوت میکنین، هوایی که از دهن شما خارج میشه، اون رو ما میگیم breathe. مثلا breathe on. Roy breathed on his hands and rubbed them together vigorously. ببینید این rub them together، دست اینجوری به هم میمالین و توی سرما وقتی اینجوری فوت میکنین، هوا میکنین، میشه breathe on. مثلا breathe on his hands. Breathe something over somebody. مثال رو دقت کنین کامل متوجه میشین. The fat man opposite was breathing garlic all over me. یعنی اون آدم چاقی که کنار من نشسته بود دهنش بوی سیر میداد، یعنی بوی سیر از دهانش خارج میشد. پس breathing garlic all over me یعنی تمام بوی سیر میداد از دهانش بیرون میومد. خب بریم چند تا کالوکیشن کار کنیم. یکیش breathe deeply هست که البته با هم کار کردیم، یعنی نفس عمیق کشیدن. She breathed deeply in the cool night air. این هوای خنکی که شبه و شما این نفس عمیق رو میکشین. Breathe deeply. Next one is breathe heavily or hard یعنی به سختی بتونین نفس بکشین. حالا این نفستون صداش میاد، این میشه breathe deeply. He had been running and he was breathing hard. داشت میدوید و به سختی داشت نفس میکشید. Breathe fast or rapidly حالا تون نفس کشیدن هستش. حالا به خاطر ترس، به خاطر بیماری یا هر چیزی میتونه باشه. He closed his eyes breathing fast under the fever. و breathe slowly یعنی آروم آروم نفس کشیدن. Breathe slowly and try to relax. این هم آروم، نفس آروم هستش برای ریلکس کردن استفاده میگن. Breathe slowly. واژه بعدی ما لغت characteristic هست. characteristic فقط به معنای شخصیت نیست، ویژگی یک چیز رو میگیم characteristic. اوکی، ویژگی یک چیز، کیفیت یک چیز، شخصیت یک فرد، اینا همه به معنای characteristic هستش. مثلا characteristic of a baby discovering the physical characteristics of objects یعنی ویژگی فیزیکی اشیا رو درک میکنه، میفهمه.
کشف میکنه. defining یا distinguishing characteristic یعنی چی؟ یعنی یک ویژگی شاخص یک فرد یا یک چیز. مثلا violent images are a defining characteristic of his work. یعنی اون تصاویر خیلی خشن ویژگی منحصر به فرد مثلا آثارش هستش، ویژگی خاص آثارش هست. خب ما میگیم a physical characteristic مثل قد و وزن و اینها، این میشه ویژگی های ظاهری یک فرد. مثلا physical characteristics such as your height and weight. و از اون طرف personal یا personal characteristic یعنی ویژگی شخصیتی یک فرد. What are the personal characteristics that a leader requires؟ این میشه ویژگی های شخصیتی personal characteristic. واژه بعدی ما لغت consume مصرف کردن انرژی میتونه باشه، مصرف کردن وقت میتونه باشه، مصرف کردن کالا میتونه باشه. مثلا only 27% of the paper we consume is recycled. فقط 27% کاغذی که مصرف میکنیم بازیافت میشه. A smaller vehicle will consume less fuel. اینجا مصرف سوخت منظور ما هستش، یعنی ماشین خودرویی که کوچکتر باشه مصرف سوختش هم کمتر هست. و در شرایط فرمال به مصرف کردن میتونه به معنای خوردن و نوشیدن و آشامیدن و اینها هم باشه. consume. مثلا alcohol may not be consumed on the premises. اینجا consume در شرایط فرمال استفاده میشه به معنای خوردن، آشامیدن. واژه بعدی ما لغت excite هست، یعنی کسی رو خوشحال کردن، کسی رو هیجان زده کردن. excite someone. His playing is technically brilliant but it doesn't excite me. ولی منو به وجد نمیاره. مثلا ما میگیم excite میتونه یه معنای دیگه هم داشته باشه که بعدش باید اسم بیاد. حالا اون به چه معنا هستش؟ یعنی باعث یک حسی در درون فرد شدن، برانگیختن میتونیم بگیم. مثلا ما میگیم excite interest یعنی علاقه یک فرد رو برانگیخته کنه، یا excite curiosity یعنی کنجکاوی یک فرد رو برانگیخته کنه، یا excite sympathy یعنی حس در واقع همدلی یک نفر رو برانگیخته کنه. این میشه excite که بعدش ما باید اسم بیاریم. مثلا The court case has excited a lot of public interest یعنی برانگیخته کرده، خیلی علایق عموم رو برانگیخته کرده. He tried not to do anything to excite the suspicion of the police یعنی سعی کرد هیچ کاری انجام نده تا اون سوء ظن و شک پلیس رو برانگیخته کنه. واژه بعدی ما یک ادورب هست، یک قید هست extremely یعنی خیلی مثلا میگن extremely difficult یعنی خیلی سخت. Okay. Earthquakes are extremely difficult to predict یعنی خیلی سخته که ما بتونیم پیش بینی کنیم. I'm extremely sorry to have troubled you یعنی خیلی متاسفم که باعث اسباب زحمتت شدم. خب واژه بعدی ما fear یعنی ترس. کالوکیشن های زیادی ما با fear داریم بچه ها. مثلا ما میگیم fear of ترس از یک چیزی، a fear of flying ترس از پرواز. fear that مثلا there are fears that share prices could decrease still further. there are fears یعنی این ترس هنوز وجود داره که قیمت سهام ممکنه کاهش پیدا کنه. fear for مثال رو دقت کنید. The girl's parents expressed fears for her safety یعنی ابراز ترس کردن. برای چی؟ برای امنیتش ابراز ترس کردن. In fear یعنی کسی که ترسیده. The children looked at her in fear یعنی با ترس بهش نگاه کردن. Without fear یعنی بدون ترس. People must be able to express their views without fear of criticism یعنی مردم باید بتونن در واقع دیدگاهشون رو بدون ترس از مورد انتقاد قرار گرفتن بیان کنن. Without fear. خب ما این رو دقت کنین. For fear that یا for fear of something موقعی هستش که
شما نگرانین که باعث بشین یه اتفاقی بیفته. یعنی این نگرانی رو دارین، این ترس رو دارین که نکنه مثلا من این کار انجام بدم و این اتفاق بیفته. این رو ما از این ساختار استفاده میکنیم که الان به صورت مثال میزنم. She finally ran away for fear that he would kill her. از ترس اینکه سریع فرار کرد، از ترس اینکه مبادا یه دفعه بکشتش. That he would که اون فرد، اون آقا، اون خانم رو بکشه، که این اتفاق بیفته. پس ما میگیم وقتی میگیم برای ترس از چیزی یه کاری رو انجام بدیم میشه for fear of، یا for fear of doing something هم داریم. مثلا he got to the station early for fear of missing her. از ترس این که مبادا از دستش بده زود رفت ایستگاه قطار. خب واژه بعدی ما مترادف lucky هست. fortunate یا fortunate به معنای خوششانس. fortunate. مثلا ما میگیم fortunate to do something. این ساختار رو داریم. I've been fortunate to find a career that I love. خیلی خوششانس بودم که شغلی رو پیدا کردم که واقعا عاشقشم. I was fortunate enough to obtain a research studentship at Stanford. I was fortunate enough. این ساختار رو هم داریم. To be fortunate enough. یعنی خیلی خوششانس بودم که واقعا تونستم همچین student researchship رو پیدا کنم در دانشگاه استنفورد. Fortunate in doing something هم داریم. مثلا she felt fortunate in being able to please herself where she lived. She felt fortunate in being able. یعنی در این که قادر به این هستش که بتونه خودش رو خوشحال کنه که جایی که داره زندگی میکنه. واقعا خیلی احساس خوشبختی میکرد، خیلی فکر کرد احساس خوششانسی میکرد. Fortunate that هم داریم. مثلا I'm fortunate that I have such an understanding wife. خیلی خوششانسم که همچین زنه، در واقع زنی دارم که خیلی درک میکنه من رو. More fortunate یا less fortunate than somebody. مثلا we have been more fortunate than a lot of farmers. یعنی ما خیلی خوششانس‌تر از خیلی از کشاورزای دیگه بودیم. واژه بعدی ما لغت happen هست. توی کتاب happen رو به معنای دوم استفاده کرده که میخوام بگم. یکی از معانی اولش، یعنی اصلی ترین معنیش اتفاق افتادن یک چیز هست که خودتون هم معنیش رو میدونید. من تو مثال های مختلف میخوام حالا کالوکیشن های زیادی هم بهتون بگم. مثلا when did the accident happen؟ تصادف که اتفاق افتاد. It's impossible to predict who will happen, what will happen next. این خیلی غیر ممکنه که بتونیم حدس بزنیم که قرار بعداً چه اتفاقی بیفته. ما بعضی وقتا میگیم something happens، اتفاقی میفته. nothing happens، هیچ اتفاقی نمیفته. anything happens، هر اتفاقی مثلا ممکنه بیفته. something terrible has happened، این اتفاق خیلی وحشتناکی افتاده. she carried on as if nothing had happened، یعنی یه جوری ادامه داد انگار هیچ اتفاقی نیفتاده. carry on یعنی به همون کاری که دارین انجام میدین اون کار رو ادامه بدین. This was bound to happen sooner or later. وقتی میگیم bound to happen هست یعنی قطعا اتفاق میفته، دیر یا زود حتما اتفاق میفته. This kind of thing happens all the time. Happens all the time یعنی همیشه، همه مواقع، همه وقت اتفاق میفته اینجور چیزها. We'll still be friends whatever happens. یعنی هر اتفاقی هم میفته، هر چیزی بشه ما باز با هم دوست خواهیم بود. حالا happen به معنای اتفاقی هم هست، یعنی اتفاقی خیلی مثلا دوستم رو دیدم، خیلی شانسی مثلا فلان چیز رو دیدم، خیلی شانسی با فلانی برخورد کردم. این رو ما میتونیم از happen استفاده کنیم. و اینجا happen to do something هستش. مثلا if you happen to do something I happened to see James in town. I happened to see James. پس happen to do something یعنی خیلی اتفاقی جیمز رو تو شهر دیدم. I happened to see James in town. پس happen to do something برای موقعی که شما خیلی اتفاقی، خیلی شانسی اصلا انتظارش رو نداشتید، یا با یه چیزی، با یک نفر برخورد میکنین، یا یک چیزی رو میبینین، یا یک کسی رو در واقع ملاقات میکنین. happen to do something. و واژه آخر ما لغت length هستش. ببینید long میشه طولانی و length میشه طول یک چیز، اسمه.
long صفته و از long ما اسم length رو داریم. مثلا we measured the length and width of the living room، یعنی طول و عرض سالن رو اندازه گرفتیم. بعضی وقتا میگیم a length of، مثلا a length of 1 meter یا 2 feet، یعنی طول یک چیز رو داریم میگیم. مثلا some fish can grow to a length of 4 feet، یعنی یک سری ماهی ها میتونن تا 4 مثلا حدود 100 خورده سانت هم رشد کنن. اینجا طولش رو داریم میگیم، یعنی سایزش رو داریم میگیم. یا مثلا میتونیم بگیم 2 feet یا 10 meters مثلا in length، یعنی که طولش اینقدره. مثلا the hotel pool is 15 meters in length، یعنی طولش 15 متره. پس ما عدد رو داریم، بعد حالا اون میجرمون رو داریم که حالا فیت هست، سانتی متر هست، هر چیزی که هست، بعدش این length رو میاریم که طول اون چیز رو بخوایم بگیم. یا مثلا you'll need several pieces of string of different length، یعنی در طولهای مختلف، یعنی در سایزهای مختلف. خب این هم از این پارت دوستان عزیز، 10 تا لغت که با هم دیگه کار کردیم از درس 15000 لغت. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. در پارت بعدی 10 تا لغت انتهایی رو با هم دیگه کار خواهیم کرد. خدا نگهدار.